سلام، با 180 ثانیه پنج شنبه نهم خرداد ماه همراه ما باشید. رویترز به نقل از جان بولتون، مشاور امنیت ملی آمریکا، گزارش کرده است که آمریکا مدارک و شواهد دست داشتن ایران در انفجار چند نفتکش در خلیج فارس را تا هفته آینده به شورای امنیت سازمان ملل متحد ارائه خواهد کرد. امروز پنج شنبه، شماری از فرهنگیان اردبیل در اعتراض به برآورده نشدن مطالبات خود در مقابل ساختمان اداره کل آموزش و پرورش این استان اقدام به برپایی تجمعی اعتراضی کردند. آنها در این تجمع خواستار آزادی معلمین زندانی نیز شدند. معلم زندانی آزاد باید گردد. معیشت، منزلت، حق مسلمی باشد. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا میگوید کارزار فشار حداکثری بر ایران در حال جواب دادن است و این سیاست تا زمانی که به توافق جامع جدیدی بازگردد ادامه می‌یابد. او گفت سیاست فشار حداکثری باعث کاهش شدید منابع مالی گروه‌های نیابتی ایران در منطقه شده و برای مثال حزب الله لبنان مقررات بسیار سختی بر هزینه‌های خود وضع کرده و خواستار کمک مالی هوادارانش شده است. برخی منابع فاش کردند که نامه تهدید به قتل محمد الحلبوسی رئیس پارلمان عراق به وسیله گروه حزب الله عراق مهر شده است. این نامه پس از آن به دست او رسید که وی در سخنانی گفته بود بغداد در تنش میان ایران و آمریکا دخالت نخواهد کرد و موضع بی‌طرف اتخاذ می‌کند. سعید گلستانی، معاون پیشگیری از وقوع جرم دادگستری همدان می‌گوید در سال 97 1596 ازدواج دختران زیر 15 سال در این استان ثبت شده که 60 مورد از آنها به طلاق منجر شده است. اتحادیه اروپا خواستار آتش بس در استان ادلب شد و از ایران، روسیه و سوریه خواست تا از جان غیر نظامیان در ادلب محافظت کنند. در اثر بمباران دولت سوریه ظرف سه هفته گذشته تا کنون ده‌ها تن از غیر نظامیان کشته شدند. رسانه‌های اسرائیل می‌گویند سارا نتانیاهو، همسر نخست وزیر اسرائیل، اتهامات خود مبنی بر سوء استفاده از منابع دولتی را پذیرفته است. خانم نتانیاهو متهم است به رغم داشتن آشپز، مدعی شده بود که آشپزی در اقامتگاه نخست وزیر نیست و با سفارش غذا از بیرون حدود 100 هزار دلار هزینه کرده است.